16 سپتامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در ناحیه سینای شهر دوشنبه مهمانخانه 5 ستاره دار کرون پلازا دوشنبه را با مرکز بزرگ تجارتی مورد بهره برداری قرار دادند. اطلاع داده شد که این مرکز بزرگ بسیار فونکسیونالی از دو بنا عبارت بوده، دارای مهمانخانه 20 آشیانه و مرکز تجارتی 18 آشیانه می باشد. یادآور می شویم که 4 سپتامبر سال 2019 پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان در یکی از موضع‌های زیبا منظر پایتخت کوچه نظامی گنجوی ناحیه سینا در ساحل رود لوچاب با گذاشتن سنگ اساس به ساختمان بینای بسیار فونکسیونالی بلند آشیانه آغاز رسمی بخشیده بودند. ضمن شناسایی با شرایط کار و خدمترسانی در این انشاءات زمانوی به سرور دولت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که مهمانخانه 5 ستاره دار کرون پلازا دوشنبه از 124 حجره از جمله یک حجره در آشیانه 15 برای مهمان والامقام با مساحت 260 متر مربع، 34 حجره لوکس، 30 حجره نیم لوکس و 59 حجره استانداردی عبارت می باشد. در مجموع مهمانخانه برای 150 مزاج در یک وقت امکانی بود و باش را فراهم می آورد. بعد بنیاد انشاءات مذکور از حساب متخصصان محلی 150 کس صاحب کار دائمی شد. امکان است که در مهمانخانه 200 نفر با کار تامین گردد. اکثر کارگران دارای اختصاص‌های خدمترسانی و مهمانداری و داننده چند زبان خارجی میباشند. سطح بلند دانش و آمادگی کارمندان امکانیت میدهد که به مزاجان خدمت بلند صفت رسانده شود. مرا توسط آزمون به کار قبول کردند و من امکانیت دارم پس از درس به مهمانخانه آمده کار و فعالیت نمایم. پیش از همه من سپاسگزاری خود را به اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان میرسانم که با ما بر این جوانان پس از کار امکانیت کار و فعالیت کردن را دادند. فعالیت کاری من در سایه مهمانخانه از سالهای 2010 آغاز شد. طی سالهای آخر در خارج کشور کار و فعالیت کرده و امروز هم به وطن خوشبختانه برگشته صاحب جای کار شدم و باعث افتخار است که در چنین مهمانخانه زمانوی همچون کرون پلازا با جای کار قبول گشتم و با مردم با آن تجربه‌ای که دارم خدمت میکنم. مورد ذکر است که در رفت کارهای ساختمانی 400 ساکن محلی با جای کار موقتی و معاش خوب تامین گشتند. موافق لایحه مساحت عمومی بینای بسیار فونکسیونالی 118 گکتار را تشکیل داده. فرمایشگر و لایحه‌کش آن جمعیت دارای مسئولیت محدودی الیت استروی سرویس می باشد. کارهای لایحه‌کشی با جلب متخصصان خارجی به انجام رسانده شده است. مهمانخانه با بینابت گرفتن عنصرهای ملی و معاصر شهرسازی بنیاد گردیده است. با ذوق و سلیقه بلند و با استفاده از صنعت بلند معماری، آرای یافتن داخل بنا، حجره‌های خواب، راهرو و مکان قبول مزاجان انشاءات را زیبا و دیدنی نموده است. در داخل بینای بسیار فونکسیونالی مرکزهای خدمترسانی، فراغتی، حجره‌های کاری، 3 طربخانه، تالار برای ضیافت‌های رسمی با 150 جای، 3 قهوه‌خانه، کاشانه حسن، حوض شناوری، تالار ورزشی، سینما و غیره پیش بینی گردیده است. در آشیانه دوم تالارهای کنفرانس با نام‌های زیبای دوشنبه و دیگر مرکزهای معموری شهرهای کشور نامگذاری شده. اینچنین مکانی برگزاری واخوری‌های سطح بلند آماده گردیده است. صاحبکاران وطنی از 1 ایول سال 2023 به مهلت 20 سال با شرکت اینترکانتیننتال هتلز گروپ لندن تحت برند کرون پلازا شرطنامه به امضا رسانده بودند. در 2 قبت تهخانه بینای مهمانخانه، توقفگاه زیرزمینی برای 100 نقلیات و دیگر حجره‌های یاری رسان تکنیکی ساخته شده است. انشاءات با شکوه در دایره تدبیرهای سازندگی و بنیادکاری به استقبال جشن فرخنده ملی 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با دستگیری رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه از جانب صاحبکاران وطنی بنیاد گردید. اثنای شناسایی با شرایط و امکانیت‌های مهمانخانه پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان با اسلوب کار معماران و صفت کارهای ساختمانی و شرایط فراهم گردیده بهای بلند داده. ساختمان چنین انشاءات را در شرایط امروزه مهم
ارزیابی کردند، زیرا شماره سیاحان به کشور ما سال تا سال زیاد می‌گردد. در مرکز کلان تجارتی که از 18 آشیانه عبارت میباشد، برای دایره‌های وسیع صاحبکاری شرایط معاصر کار فراهم گردیده است. از جمله از آشیانه‌های 1 تا 8 اداره مأموری شرکت‌ها و در آشیانه‌های از 9 تا 18 دیگر حجره‌های کاری جایگیر کرده شده است. بعد افتتاح مرکز تجارتی در اینجا برای 100 نفر جای کاری دائمی تشکیل گردید. انشاءات مذکور در دایره نقشه گنرالی شهر دوشنبه بنیاد گردیده در رفت کارهای لایحه‌کشی تمام انفراساختور شهرسازی معاصر به نوبت گرفته شده است. با ساخته مورد بهره برداری قرار گرفتن این انشاءات بلند آشیانه در برابر مهیا گردیدن شرایط ارزنده خدمت رسانی همزمان به پایتخت کشور زیبایی نو ضم گردید. بنیاد گلگشت زیبا در نزد مهمانخانه به حسن انشاءات زیبایی دیگر ضم نموده. خاصه شامگاهان این مکان دلکش و نظرربا می‌گردد. حدود آن با چراغ‌های رنگه زینت یافته برای سیر و گشت و استراحت مزاجان در هوای تازه شرایط ضروری فراهم آورده شده است. بعد شناسایی پرره با شرایط کار و خدمت رسانی در مهمانخانه کراون پلازا دوشنبه، پیشوای ملت پرزیدنت کشور محترم امام علی رحمان با صاحبکاران وطن دوست برای جوابگو به طلبات معماری و شهرسازی بنیاد کردن انشاءات معاصر اظهار سپاس کرده آنها را بر رعایت معیارهای بلند صحوی، آداب و رفتار و سنت‌های بلند مهمانداری ملی و در سطح و صفت بلند به راه ماندن خدمت رسانی هدایت نمودند.